من نمیدانم چرا میگویند اسب حیوان نجیبی است یا کبوتر زیباست. پس چرا در قفس هیچ کسی کرکس نیست؟ مگر گل شبدر چه کم از لاله قرمز دارد؟ چشم‌ها را باید شست، جور دیگر باید دید. واژه ها را باید شست، واژه باید خود باد. واژه باید خود باران باشد. چترها را باید بست، زیر باران باید رفت. فکر را، خاطره را زیر باران باید برد. با همه مردم شهر زیر باران باید رفت. دوست را زیر باران باید دید. عشق را زیر باران